در شهر خوجند نمایندگی مرکز علم و فرهنگ روسیه بازگردید. در کنار دوشنبه این دویمین دفتر نمایندگی آژانس همکاری‌های گومانیتری بین‌المللی روس‌ساترودنیچستو در تاجیکستان است. روز 30 نوامبر لنته‌ای در مرکز علم و فرهنگ روسیه در خوجند را ایگور لیاکین فرالوف سفیر روسیه در تاجیکستان و انور یعقوبی معاون رئیس ولایت سوغد بریدند. جناب لیاکین فرالوف باز شدن این مرکز را یک حادثه مهم و صحیفه نو در گسترش مناسبت‌ها بین تاجیکستان و روسیه نامید. او گفت که تصمیم فعال نمودن این مرکز در ملاقات رئیس جمهورهای روسیه و تاجیکستان ولادیمیر پوتین و امامعلی رحمان ماه فوریه سال روان در دوشنبه گرفته شده است. دفتر آژانس روس‌ساترودنیچستو در یک بنای دو طبقه در مرکز خوجند در کنار فاکولته فیلولوژی تاجیکی دانشگاه دولتی خوجند جای گرفته. این مرکز کتابخانه، اتاق خوانش ادبیات، تالارهای کامپیوتری و مجلسگاه دارد. برنامه کار این مرکز راه‌اندازی آموزش زبان روسی، استودیوی نقاشی، تشکیل محفل‌های ایجادی، نمایشگاه‌های هنر، کنفرانس و نشست‌ها را در بر می‌گیرد. مرکز اولین علم و فرهنگ روسیه در تاجیکستان 2 سپتامبر سال 2011 در دوشنبه افتتاح شده بود.